بسم الله الرحمن الرحیم. سلام خدمت شما مهندسین عزیز. با آموزش پارت 2 نرم افزار ایتابز در خدمتتون هستیم. امیدوارم که هر چه سریعتر این نرم افزار رو طوری یاد بگیرید که بتونید تو بازار کار ازش استفاده بکنید و درآمدزایی داشته باشین از این نرم افزار مهم در رشته عمران. خب وقت رو تلف نمی‌کنم. ما تا اینجای کار توی پارت 1 اومدیم جلو و جزئیات هندسی پروژه رو معرفی کردیم به نرم افزار. گفتیم که باید کلیت پروژه‌ای که معرفی کردیم شبیه پلان معماری بشه. اینجا میتونیم به صورت سه‌بعدی نرم افزار رو پروژه رو مشاهده بکنیم. اینجا میتونید هر پلانی از هر طبقه که خواستین رو داشته باشین یا اینکه به صورت سه‌بعدی ببینید پروژه رو. حالا در ادامه که خواستین جاهای مختلف پروژه رو ببینید روی این سه گزینه بیشتر بحث میکنیم. این گزینه دست رو هم اینجا بزنیم میتونین که دقیق‌تر این پروژه سه‌بعدی رو مشاهده بکنید. خب اولین گام ما برای ادامه یک پروژه تعریف متریال برای اون پروژه که اینو ما میخوایم با فولاد بسازیم، با بتون بسازیم، با چوب بسازیم. همونطور که خدمتتون گفتم توی کشورهای بعضی کشورهای اروپایی و مخصوصا تو کانادا و آمریکا خیلی از پروژه ها اصلا با چوب ساخته میشه. یا اگه میخوایم با فولاد بسازیم، با چه نوع فولادی میخوایم بسازیم، باید خاصیت هاش رو برای نرم افزار تعریف کنیم. برای این کار میایم گزینه دیفاین رو میزنیم. دیفاین معنی لغویش تعریف کردنه. خیلی با کار داریم با این گزینه دیفاین تا آخر آموزش این نرم افزار. ولی اولین کاری که میکنیم متریال پراپرتیز، اطلاعات یک متریال رو میخوایم به ایتابز بدیم. باز دوباره راههای مختلفی وجود داره. میتونیم یه متریالی که از قبل تعریف کردیم رو کپی بکنیم و فقط یه تغییرات کوچیکی توش بدیم. شما مثلا 10 تا پروژه داری تعریف میکنی برای نرم افزار، تو پروژه قبلیت یه متریالی رو تعریف کردی که الان هم میخوای از همون دوباره استفاده بکنی. دیگه لازم نیست از اول تعریفش بکنی، فقط کافیه کپی بکنی اون رو. با توجه به طرح اختلاطی که مثلا بتونت داره، با توجه به فولادی که میخوای استفاده کنی، از چه جایی میخوای بخری، چه نوع فولادیه، میتونی خاصیت‌های این متریالت رو تغییر بدی. اد نیو متریال رو من میزنم که متریال جدید رو تعریف کنم. خب اینجا باز دوباره جایی که میخوایم اون فولاد یا بتون یا چوب یا هر چیزی رو تهیه کنیم و بسازیم سازمون رو تعیین میکنیم. ما اروپا رو میزنیم و میخوایم ما یک سازه فولادی تعریف بکنیم، لذا استیل رو میزنم. حالا کانکریت، بتون داره، آلومینیوم داره، متریال هایی که به صورت سرد نورد شدن یا همون فرم دهی شدن رو داره و بقیه متریال هایی که ما همون استیل رو فعلا میزنیم. این گزینه آخر رو اگر من روی یوزر قرار بدم دیگه گریدش رو نمیخواد تعریف بکنم، ولی اگر گزینه EN رو بزنم باید یکی از اینها رو S235 یا S275 یا دو تا گزینه بعدی رو انتخاب بکنم. اگه درباره این گزینه هم آشناییتی ندارین از ادمین ها میتونین سوال بپرسین. اینا رو احتمالا خیلی از دوستان باهاش آشنا هستن. من رو همین یوزر میزنم و اوکی رو میزنم. یه پنجره جدید باز میشه که انواع خاصیت های یک متریال تا جزء خاصیت هاش رو از من میخواد که با تعریف کردن اینها من تقریبا میشه گفت یه متریال رو به صورت کامل به نرم افزار معرفی میکنم و میتونم از اون توی سازم استفاده بکنم. اولین گزینه اینه که یه اسم براش بذاریم. من اسمشو مثلا میذارم نیکو 1 اسم متریال رو میذارم. حالا کار البته خیلی حرفه‌ای نیستش، معمولا اسم میذارن بعدش، چون استیل اسم میذارن بعدش یه عدد میذارن. من خواستم یه اسم خیلی غیر متعارف بذارم که بگم هر چیزی ما بخوایم میتونیم بذاریم، خیلی شاکله خاصی نداره. و خب ما بتون میخوایم فولاد میخوایم استفاده کنیم برای پروژمون. میگه که ایزوتروپیک باشه یا ارتوتروپیک. فرق این دوتا چیه؟ ایزوتروپیک در برابر فشار و کشش یک رفتار یکسانی رو داره مثل فولاد. خب اما ارتوتروپیک
در برابر کشش فشار رفتار یکسانی رو نداره. مثل چی؟ مثل چوب. شما چوب رو اگر فشارش بدی یه جورایی میشه گفت جمع میشه و فشرده میشه. لذا این جرثقیل هایی که جرثقیل خیلی سنگین که باهاش توی کارهای ساختمانی کار میکنن، اگه دقت کرده باشین همیشه چند تا الوار چوب کنارشون هست یا روشون گذاشتن. چرا؟ برای اینکه وقتی میخوان این پایه هاشون روی زمین بزنن و تکیه گاهشون باشه، خب اسفالت زمین خراب میشه چون فشار خیلی زیاده. یا اگر جای حالا مثلا سنگ کار شده باشه خراب میشه، موزاییک یا سنگ فرش منظورم کار شده باشه خراب میشه. میان این چوبا رو میذارن و چوبا یه مقداری فشرده میشن و زمین خراب نمیشه. ما همین دقیقاً جلوی خونه خودمون، خونه بغلی که داشت میساخت، جرثقیل پایه‌شو گذاشت و حالا ظاهرا خیلی رعایت نکرده بودن، قشنگ یه مقداری گود شد آسفالت و بعدا مجبور شدن که ترمیمش بکنن. لذا حالا این نکته هم تو پرانتز گفتم که بدونید. حالا از اون طرف اگر چوب رو بخوای بکشی دیگه کش نمیاد، یعنی رفتارش در برابر کشش متفاوت از فشاره. چوب رو اگه بخوای بکشی، اولا نیروی خیلی بیشتری از فشار باید بهش وارد بکنی و دوما اینکه هیچ انعطافی نداره، یه سره حالا از هم گسیخته میشه، از هم کنده میشه دو تیکه چوب. پس ما برای اگه می‌خواستیم چوب تعریف بکنیم روی گزینه دوم میذاشیم، ولی الان همون ایزوتروپیک رو انتخاب میکنیم. چرا؟ که فولاد تو کشش و فشار رفتار یکسانی داره. یکی از مزیت‌های فولاد اصلا همینه. اینجا میتونیم رنگ براش انتخاب بکنیم، حالا مثلا فرقی نداره ما آبی میذاریم. اینجا میتونیم یه نوشته بنویسیم برای اینکه اگر خواستیم تو پروژه بعدی از این متریال خودمون یا حتی کسی دیگه استفاده بکنه، یه توضیح کوچیکی خواستیم اینجا میتونیم بنویسیم، حالا خیلی مهم نیست. اینجا وزن مخصوص و جرم مخصوص رو داریم، specific weight density و specific mass density. وزن مخصوص و جرم مخصوص، هر کدوم از اینا رو که برای پروژه لازم بود و ما در اختیار داشتیم میتونیم وارد نرم افزار بکنیم. لازم نیست دوتاشو حتما وارد بکنیم، هم وزن مخصوص و هم جرم مخصوص. خب حالا اینجا من رو همین جرم مخصوص میذارم که جرم مخصوص فولاد رو ما همه میدونیم 7850 تقریبا میگن کیلوگرم بر متر مربع. اینجا حالا نوشته 7849 همونه. حالا استانداردها دیگه بعضیا روندش میکنن عدد رو، ما همون 7850 میزنیم که قبلا هم توی دانشگاه این عدد رو دیدیم. خب میایم گزینه بعدی، ما داریم دونه دونه اطلاعات یک متریال رو وارد سیستم میکنیم. اینجا مدول الاستیسیته رو داریم که حتما باش آشنایت داریم. اگر ترم 2 3 یا حد اکثر 4 عمران باشین حداقل یه بار اینو شنیدین. مدول الاستیسیته رو روی 21 در واقع 210,000 میذاریم. چیزی که ما تو دانشگاه دیدیم و خوندیم میگن 2.1 در 10 به توان 6 دیگه، که حالا اینجا بخوایم بزنیم میشه چی؟ همون 210,000. نرم افزار بای دیفالت این عدد رو برای شما میاره، منتها الان من چون قبلا باهاش کار کرده بودیم روی این عددی که دیدیم مونده بودش. پس 1.2 در 10 به توان 6 یا 210,000 مگاپاسکال. گزینه بعدی ضریب پواسونه که 3 درسته و گزینه بعدی coefficient of thermal expansion برای مواقعی که ما اختلاف دمای زیادی توی پروژه داریم باید این گزینه رو تنظیم بکنیم. توی مناطق شهری یا حتی مثلا فرض کن شمال یا حتی جنوب، اکثر مناطق لازم نیست این گزینه رو دست بزنیم. یعنی اگه شما تو هر کدوم از این مناطق زندگی میکنید این گزینه رو رها کنیم و بریم گزینه بعدی. اما توی مناطق بیابونی که صبح و شبش خیلی با هم تفاوت دما داره، یا حالا مناطق یا کشورهایی که فصل تابستون و زمستونشون با هم تفاوت زیادی داره، باید این گزینه رو هم تغییر بدیم تا پروژه در اثر اختلاف دمای زیاد که منبسط و منقبض میشه دچار آسیب نشه. البته پروژه هایی که سطح مقطع زیادی دارن یا مساحت های زیادی دارن هم
باید این گزینه رو مد نظر قرار بدیم، چون انقباض و انبساط میتونه تاثیرگذار باشه. خب و گزینه آخر شر ماجولس جی خودش محاسبه میشه بر اساس این داده هایی که به نرم افزار میدیم، خودش محاسبه میکنه و الان برای ما این عدد شده 80769. مثلا اینو اگه من 14مش بکنم به عنوان مثال، ببین این تغییر کرد، ببین شد 75. خب من رو هم 3 دهم میذارم بر اساس مدول الاستیسیته و ضریب پواسونی که به نرم افزار میدیم، شر ماژولس رو خودش حساب میکنه. خب ادامه میدیم. اگر تا اینجاش رو یه مقداری متوجه نشدین یا عقب افتادین، بزنین ویدیو رو عقب دوباره نگاه کنید که وقتی میخوایم مطالب بعدی رو یاد بگیریم مطمئن باشین از مطالب قبلیتون. خب این گزینه خیلی مهمیه. یه اطلاعات کلی از متریال دوباره برای ما میاره، همون اسمش رو، ایزوتروپیک، اینکه استیل، گریدش رو میاره. خب یه دونه FY داریم، یه دونه FU داریم که ما با همین دو تا اول کار داریم. ما فعلا توی این بخشای اول آموزش به این دو تا قسمت دوم دیگه کاری نداریم. این اعداد به مگاپاسکالن، اعدادی که ما بلدیم به کیلوگرم بر سانتی متره. مثلا FY رو ما معمولا 2400 در ذهن داشتیم و FU رو 3600 توی دانشگاه یاد گرفتیم. اگر این موقع یادتون رفت اشکال نداره، به جداول مراجعه بکنیم و یه سری عدد دیگه. ما نمیخوایم که مهندسی چیزی رو حفظ بکنیم. خب حالا آقا ما کلا چه اینجا چه جاهای دیگه نرم افزار ایتر به کیلوگرم سانتی متر چیزی رو حفظ کردیم یا بلدیم یا توی جدول مثلا اشتال هست، اما اینجا مگاپاسکاله. چی کار کنیم؟ یه دبل کلیک روی این نوشته میکنید. قبل اینکه دبل کلیک بکنید شیفت رو میزنید، شیفت رو نگه میداریم و دبل کلیک میکنید. یه ماشین حساب میاد که مخصوص خود ایتبزه و برای تبدیل واحده. الان اینجا نیوتن بر میلیمتره، حواستون باشه اینا جابجا هم هستا، یعنی نیوتن بر میلیمتر پایین به بالاست. اینو خب من به کیلوگرم تبدیل میکنم و میلیمتر رو به سانتی متر تبدیل میکنم. عددی که میخوام برای چی بود؟ برای FY بود، درست میگم؟ خب ما FY رو 2400 در نظر میگیریم دیگه. اینجا مینویسم 2400 کیلوگرم بر سانتی متر. و از اون طرف FU رو دوباره شیفت رو میگیرم، دبل کلیک میکنم و 3600 در نظر میگیرم. واحداش رو هم اینجا اینو میکنم سانتی متر و اینو میکنم کیلوگرم فورس. خب این شد تبدیل واحدهای ما. این 3600 رو اول می نویسیم، بعد در واقع اول تبدیل واحدها رو انجام میدیم، بعد می نویسیم اینجا 3600 رو که با هم دیگه تداخل پیدا نکنه. خب این تنظیمات رو هم پس حتما یادتون باشه انجام بدین. اگر میخواین فولاد توی ساختمونتون به کار ببرین حتما این اعداد رو تصحیح بفرمایید. دو تا گزینه آخر که خیلی هم مهمه ولی ما الان فعلا باش کاری نداریم، برای رفتار غیر خطی متریال ماست. همونطور که توی پارت 0 خدمتتون گفتم و قاعدتا تا الان دیدیم پارت 0 رو، یکی از خاصیت‌های خیلی مهم نرم افزار ایتبز استفاده از ظرفیت غیر خطی متریال هاست. خب که ما میتونیم با اون حالا نمودار غیر خطی که داریم به شدت هزینه هامون رو کاهش بدیم و حتی
مقاومت ساختمون رو بیشتر کنیم. چرا؟ چون میتونیم بار مرده استفاده شده در ساختمون رو بسیار کاهش بدیم. این گزینه دست راستی برای موقعیه که اون ساختمون ما مقداری از انرژی که بهش وارد میشه، باری که بهش وارد میشه رو به گرما تبدیل میکنه. خب خیلی خاصیت جالبی هم هست اتفاقا. حالا فعلا باهاش کاری نداریم. و گزینه دست چپ هم به همین صورت برای رفتار غیر خطی متریال. ما اوکی رو میزنیم فعلا تا متریال ما ساخته بشه. ما یک متریال نیکو 1 به نرم افزار معرفی کردیم. شما میتونید هر اسم دیگه‌ای برای خودتون بذارین. خب میایم گزینه دوم دیفاین رو بررسی میکنیم. گزینه اول به پایان رسید. اینجا متریال های مختلف رو دوباره در واقع مقاطع مختلف رو برای ما نمایش داده. خب اینجا مقاطع فولادی رو به ما نمایش داده. گزینه دوم کابل های پیش تنیده. ببینید تاندون که ما توی فارسی میگیم، توی مثلا به تاندون زانو که میگیم، یه حالتیه این عضوی از بدن که پیش کشیده است دیگه، یعنی به صورت بای دیفالت یه کششی روش اعمال شده. تاندون به یک همچین عضو یا به یک همچین مقطعی میگن. این ارور هم که اذیتمون میکنه. گزینه بعدی دال یا سقف که حالا میتونه بتونی باشه. دک سکشن که همون عرشه فولادیه. وال سکشن همون دیوار برشیه و مقاطع دیگه که حالا فعلا باشون کاری نداریم. ما چون میخوایم یه اسکلت فولادی داشته باشیم برای ساختمونمون، گزینه اول رو میزنیم. ببینید وقتی شما چندین تا پروژه دارین، میتونین اینجا خیلی راحت ایمپورت نیو پراپرتیز رو بزنید و یه سری مقاطع وارد سیستم بکنید، بارگذاری کنید. 60 تا مقطع میتونید بارگذاری بکنید. حالا اگه بشه تو پیوست این آموزش هم ما براتون اصلا این مقاطع رو رایگان میذاریم. تو اینترنت اگه سرچ بکنید با یه قیمت 50000 تومان 60000 تومان میتونید خریداری بکنید مقاطع مختلف رو. اینجا هم خودش چند تا مقطع رو گفته. کانکریت بیم، تیر بتونی، ستون بتونی، تیر فولادی و ستون فولادی. خب اما ما چون ویدیوی آموزشی داریم به شما ارائه میدیم، میخوایم خودمون یه دونه مقطع جدید بسازیم. نمیخوایم از جایی بارگذاری بکنیم توی نرم افزار. فرض کن یه مقطعی میخوای که تو هیچ جایی نیستش، یه مقطع خاصیه، خودت میخوای با چند تا ورق، مثلا البته خیلی هم کار استانداردی نیست، پیشنهاد نمیشه، اما به دلیل محدودیت میخوای با چند تا ورق خود یه ستون یا تیر رو بسازی و باید دقیق اینجا تعریفش بکنی. اب نداره، یه بار که تعریف بکنی تو پروژه های بعدی صرفا کافیه اونو کپی بکنی. و من پس اینجا برای اینکه یه مقطع جدیدی تعریف کنم اد نیو پراپرتی رو میزنم. خب غالبا مقطع آی شکل میخوایم طراحی بکنیم. اینا برای مقاطع بتونیه. فعلا ما میخوایم فولادی طراحی بکنیم. مقطع رو میزنیم. اینجا انواع و اقسام دیتا ها رو میتونیم به مقطعمون بدیم. یه اسم میتونیم براش بذاریم. اسمشو میذاریم سکشن مثلا 1. اجرا هم میذاریم برای اینکه آموزشیه. مثلا متریالش رو میتونیم انتخاب بکنیم. متریالش همون نیکو 1 من میذارم که خودمون ساختیم، با اون متریال میخوایم بسازیم. رنگش رو دوباره همون آبی میذاریم باشه. اینجا همونطور که گفتم برای نوشته وارد کردنه. اینجا شکل متریال هست که کاریش نداریم، همین که گذاشته درسته. این شکل کلی این مقطع ما از بغله، یعنی تیر رو ما داریم از بغل میبینیم و اینجا میتونیم اعداد رو تغییر بدیم و هم حالا در ادامه که میبینیم توی شکل هم همون موقع اعداد خود شکل تغییر پیدا میکنه. 450 ارتفاع کلی تیر ماست که من اینو به 400 تبدیلش میکنم. باید 40 سانت باشه دیگه ارتفاع تیرمون. حالا سوال شما اینه که چرا اینا بزرگ شدن. حالا من اینو مثلا بزنم فرض کن 700، می‌بینید که ارتفاع کوچیک کنه بال بتون رو کوچیک کرد. که ارتفاع زیاد بکنه بال بتون رو کوچیک کرد.
رام 400 بذارم. ببینید خب به خاطر اینه که این دیگه ارتفاعش توی شکل بیشتر از این ظرفیت نداره و میاد مثلا اینو اصطلاحاً انگار داره دور میکنه از اون جایی که ما میبینیم. خلاصه این ارتفاع از اینجا تا اینجا تیر ما میشه، ارتفاع جان تیر ما میشه. الان نگاه کنید اگه ارتفاع هم شما نگاه بکنید اینجا تقریبا 186 منهای 186 اینجا میشه مثبت 200. حالا با خورده‌هاش اگه حساب بکنیم اینجا مثلا مثبت 202 اینجا منهای 197. خب همون 400 میشه دیگه جمعش، منهای 197 خورده‌ای تا مثبت 202 خورده‌ای همون 400 میشه. گزینه بعدی عرض بال بالایی اینجا این 250 این 250 پایینی عرض بال پایینیه. خب ما این دوتا رو 300 قرار میدیم چون میخوایم 30 سانت باشه عرض دوتا بالمون. بالهایی که خب نمیتونن فعلا متفاوت باشن، ما دوتاشون رو 300 قرار میدیم. گزینه بعدی ضخامت بال بالاییه و دوباره این 25 پایینی ضخامت بال پایینیه. من دوتاشو دوباره 30 قرار میدم، اطمینان بیشتری هم داشته باشیم از مقطعمون. خب این ضخامت جانه که اینا هم 25 قرار میدیم. تو شکل اگه مشاهده کنیم ببینید ضخامت جان زیاد شد. آخرین گزینه خیلی جالبه. ما همونطور که گفتم استانداردش اینه که ما تیرهای فولادی و ستونهای فولادی رو از کارخونه خریداری کنیم، اما بعضی موقع به دلیل محدودیت‌ها مجبوریم با ورق‌های آهنی اینا رو با هم جوش بدیم و یه تیر بسازیم. وقتی که جوش میدیم این قسمت اتصال جان به بال یه برآمدگی ایجاد میشه که میتونه توی وزن و توی شکل هندسی تیر ما تاثیر بذاره. الان مثلا اینجا اگر ما اینو 30 قرار بدیم، خوب شکل نگاه کنین، ببین انقدر اینجا اضافه شد به خاطر اون جوشیه که ما دادیم برای اینکه این دوتا ورق به هم متصل بشن. توی ایتابس های فکر میکنم اگه درست یادم باشه قبل از مثلا 2015 یا قبل از 2016 این توی شکل ایجاد نمیشد. وقتی که شما اینجا این عدد 30 رو میزدی تو محاسبات می آورد ولی تو شکل دیگه بهت نشون نمیداد اینو، اما الان همه رو نشون میده. خب وقتی اینا رو تعیین کردیم آخرش شو سکشن پراپرتیز رو میزنیم و یه اطلاعات کلی از این مقطعی که ما تعریف کردیم بهمون نشون میده. خب ما اینجا شعاع ژیراسیون رو داریم همونطور که مشاهده میکنید. در حقیقت نمونه ای از مومان اینرسی رو داریم که حول هر محور هستش و اطلاعات دیگه ای که مشاهده میکنید. خلاصه اطلاعات کلی که نمیشه گفت دیگه، یه جوری جزئی از این مقطع ما ولی در یک نگاه بهمون میده. اوکی رو میزنیم و مقطع رو تعریف میکنیم. خب مقطع ما تعریف شد. سکشن 1 ایژوکیشن، حالا مثلا آموزشیه. عرض کردم میتونید اینجا بارگذاری بکنید مقاطعی که میخواین رو. خب اینجا همونطور که عرض کردم میتونید کپی کنین یه مقطعی رو. add copy of property. یه موقع یه مقطع شما تعریف کردین یه تفاوت جزئی داره، یعنی دقیقاً همون مقطع ولی بالش مثلا 5 میلیمتر 10 میلیمتر کوچیک‌تر یا بزرگتره. اینجا از کپی رو میزنیم و میبینید که همون اطلاعات برای ما اومد. این همون اطلاعات سکشن یکیه که خودمون ساختیم. میتونی یه تغییر جزئی بدی، مثلا من اینجا میام جانش رو 5 میلیمتر بزرگتر میکنم. این به عنوان مثال ها، نمیگم استاندارد کاری که دارم انجام میدم. نگاه کن 5 میلیمتر بزرگتر شد. اوکی رو میزنم و میبینین که یه مقطع دیگه F سکشن 1 ایجاد شد، چون اسمش همون F سکشن 1 گذاشتم باشه دیگه، تغییر ندادم. پس این هم شد از وارد کردن یک مقطع جدید به نرم افزار.